پس این 1 کیلوهرتز سیگنال اصلی، 2 3 4 5. پس نشون میده که این قله دوم فرکانس مزاحم روی 5 کیلوهرتز است، در حالی که اینجا دیده نمیشد که فرکانس چقدره. پس FFT تونسته سیگنال مزاحم رو که سوار سیگنال سینوسی اصلی شده برای ما پیدا کنه. درود و مهر فراوان بر شما. تا حالا شده یک آمپلیفایر کاملا سالم به نظر برسه، شکل موج خروجی روی اسیلوسکوپ طبیعی باشه، ولی وقتی به صدا گوش میدیم متوجه نویز یا کیفیت پایین صدا بشیم؟ سوال اینه، اگر شکل موج ظاهرا سالمه، مشکل رو چجوری پیدا کنیم؟ معمولا اولین کاری که انجام میدیم اینه که یک سیگنال سینوسی مثلا 1 کیلوهرتز رو به آمپلیفایر میدیم و خروجی رو مثل این با اسیلوسکوپ بررسی میکنیم. ولی مشکل اینجاست که اسیلوسکوپ در حالت معمولی فقط تغییرات ولتاژ رو نسبت به زمان به ما نشون میده. یعنی ما اینجا شکل موج رو میبینیم ولی نمیدونیم داخل این سیگنال چه فرکانس های دیگه ای وجود داره. ممکنه یک نویز کوچیک، یک هارمونیک ناخواسته یا یک مشکل در تغذیه وجود داشته باشه که تو نگاه اول اصلا مشخص نباشه. اینجاست که ما باید از قابلیت FFT استفاده کنیم. FFT Fast Fourier Transform، تبدیل فوریه سریع. سیگنال رو از حوزه زمان به حوزه فرکانس تبدیل میکنه. یعنی به جای اینکه ما فقط ببینیم موج چه شکلی داره، میتونیم ببینیم این موج از چه فرکانس هایی تشکیل شده و هر کدوم چه مقدار انرژی داره. در بیشتر اسیلوسکوپ ها شما میتونید FFT رو گزینه مس ببینید. تو اسیلوسکوپ های دستی مثل این، اگر وارد تنظیماتش بشید، اینجا FFT. پس در این اسیلوسکوپ ها وجود داره، ولی صفحه نمایش این کوچیکه، برای گرفتن ویدیو مناسب نبود. به خاطر همین من دارم از این اسیلوسکوپ استفاده میکنم. خب ما با FFT میتونیم چیکار کنیم؟ میتونیم هارمونیک های ناشی از اعوجاج رو پیدا کنیم، نویز های منبع تغذیه رو بررسی کنیم، فرکانس های مزاحم رو شناسایی کنیم، یا اصلا کیفیت یک آمپلیفایر رو بررسی کنیم. آمپلیفایر در اینجاست. این آمپلیفایری که من میخوام تست رو اون انجام بدم. پس تو این ویدیو ما میخوایم FFT رو بررسی کنیم. کمی حوصله بفرمایید و ویدیو رو تا انتها مشاهده کنید، چون مقداری توضیحات هست که اول باید بگم بعد آزمایش رو انجام بدم. پس امکان داره ویدیو کمی طولانی بشه، ولی قطعا نتیجه خوبی میگیریم. پس هدف ما دیدن نویز در آمپلیفایر به کمک اسیلوسکوپ هست. قبل از اینکه تست رو شروع کنم، اول ببینیم دستگاه ها رو چجوری به هم وصل کردیم. تو این آزمایش من از 2 تا فانکشن ژنراتور استفاده میکنم. یکی در بالا هست، یکی در اینجا. یکی رو میخوام به عنوان منبع نویز در نظر بگیرم. در فانکشن ژنراتور اول موج اصلی ما اینجاست. یک موج سینوسی 1 کیلوهرتز داریم با ولتاژ پیک تو پیک 3 ولت. شما شکلش رو در اینجا دارید میبینید. سیگنال دوم رو اینجا درست میکنم. یک سیگنال مزاحمه برای شبیه سازی نویز یا اختلال تو مدار. ولی یه نکته وجود داره. ما نباید این 2 تا فانکشن ژنراتور رو مستقیما به هم وصل کنیم، چون خروجی هر کدوم از اینها یک منبع ولتاژ مستقله و اتصال مستقیم اونا میتونه باعث جریان‌های ناخواسته در خروجی هاشون بشه. برای ترکیب این 2 تا سیگنال از یک مدار جمع کننده مقاومتی استفاده میکنیم. چجوری؟ اول شماتیک رو ببینید. 2 تا مقاومت 1 کیلو گذاشتم، سرشون رو به هم وصل کردم. خروجی مشترک رو آوردم روی انتهای کابل RC، یعنی همون فیش ورودی RC. گراند که رو بدن RC هستش، همون گراند فانکشن ژنراتور. حالا من میتونم اسیلوسکوپ رو پراپ 1 رو اینجا بزنم، یعنی مستقیما وارد RC بشه، یا میتونم بیام پراپ رو روی خروجی آمپلیفایر بذارم که در هر دو حالت براتون تست میگیرم. حالا ورودی ها. فانکشن اول سینوسی 1 کیلوهرتز، ولتاژ پیک تو پیکش 3 ولت. فانکشن دوم که اینجا هستش، این فانکشن بزرگ، یک موج مربعی 4 یا 5 کیلوهرتز ولی 100 میلی ولت. این سیگنال مزاحمه، در واقع نویز نیست. یک سیگنال مزاحم میخوام ایجاد کنم تا شما رو اسیلوسکوپ بتونید اینو ببینید و به کمک FFT اونو بررسی کنیم. حالا اینجا عملاً بهتون نشون بدم.
این کابل RC. گراند ها به هم وصلن، گراند های فانکشن جنراتور. دو تا مقاومت 1 کیلو، یکی برای فانکشن جنراتور اول، این یکی برای فانکشن جنراتور دومه. سر مشترک اینا که اینجا میشه این مقاومت در اینجا، از طریق این سیم قرمز رسیده به RC که من اینو به آمپلیفایر متصل میکنم. حالا پروب رو باید کجا متصل کنم؟ پروب اصلی به سر مشترک مقاومت ها اینجا، گراند رو هم باید بزنم به اینجا. پس گراند ها مشترک هستن. الان دلیلش رو براتون میگم. پس این اتصال ما هست. ما میدونیم که گراند خیلی مهمه. توی زمین ها ما باید یک مرجع مشترک داشته باشیم، ولی باید مراقب باشیم مسیرهای متعدد برگشت زمین برای آمپلیفایر ایجاد نکنیم، چون مسیرهای اضافی زمین میتونن گراند لوپ ایجاد کنن. گراند لوپ ممکنه باعث ایجاد نویز هوم با فرکانس برق شهر یا هارمونیکای اون بشه. پس بهتر اتصال زمین ها کوتاه و در یک نقطه مشخص باشه، چیزی شبیه استار گراند. من قبلا برای این ویدیو گذاشتم. من فعلا همه رو به ورودی متصل کردم. شما در اینجا شکل موج سینوسی رو میبینید که این فانکشن جنراتور تولید کرده، ولی این دستگاه خروجیش غیر فعاله، یعنی نویز هنوز در اینجا دیده نمیشه. حالا من میتونم به جای اینکه پروب رو به مقاومت ها متصل کنم، دقت بفرمایید اینجا پروب به مشترک مقاومت ها وصله و از طریق این میخواد وارد آمپلیفایر بشه. میتونم همین پروب رو به خروجی آمپلیفایر متصل کنم. کجا؟ الان بهتون نشون میدم. این خروجی آمپلیفایره که کابل RC داره که میرسه به اینجا. پس من میتونم پروب رو بزنم به اینجا قرمز و گراند رو بزنم به این مشکی. ورودی رو باید اینجا متصل کنم، یعنی به ورودی آمپلیفایر در اینجا. حالا اگه آمپلیفایر روشن بشه، خروجی سیگنال رو تقویت میکنه و ما روی اسیلوسکوپ میبینیم. اما اینجا هم یه نکته خیلی مهم وجود داره. اگر این آمپلیفایر ما خروجی بریج یا BTL داشته باشه، ما نباید گیری سوسماری پروب رو به خروجی وصل کنیم، چون تو این خروجی ها هیچ کدوم از پایه های خروجی الزاما زمین نیستن، ممکنه باعث اتصال کوتاه بشن. برای اینو از اندازه‌گیری ما باید از پروب دیفرانسیل استفاده کنیم که من بازم این پروب رو ندارم، چون قیمت خیلی زیادی داره و خروجی این دستگاه هم بریج نیستش. خب حالا اسیلوسکوپ ما تنظیمه، حتما باید شکل موج رو کامل ببینیم. با این دکمه میتونیم اندازه اینو تغییر بدیم، با این میتونیم شکل موج رو جمع کنیم یا بازش کنیم. لول رو در سطح وسط بذارید. اگر رو این دکمه فشار بدید میاد وسط وای میسته. البته به یاد داشته باشید منوی تریگر رو بزنید. سورس تریگر باید روی چنل 1 باشه تا موج لرزش نداشته باشه، که اینا رو من قبلا تنظیم کردم. خب ما الان شکل موج سینوسی رو میبینیم، خیلی هم تمیزه، ولی هنوز نمیدونیم چه سیگنال هایی داخلش هست. برای اینکه بتونیم سیگنال های داخل این موج رو ببینیم باید FFT رو فعال کنیم. ولی قبل از اینکه FFT رو اجرا کنم، اول چند تا مفهوم رو براتون بگم. اولیش نویزه. نویز یک سیگنال ناخواسته است که روی سیگنال اصلی ما سوار میشه، یعنی رو موج سینوسی. باعث خرابی اون میشه. توی سیستم صوتی سیگنال اصلی همون چیزیه که ما میخوایم بشنویم، مثلا صدای موسیقی یا یک صدای خواننده. ولی در کنار اون ممکنه سیگنال های ناخواسته وارد بشن. این نویز از کجا میاد؟ کیفیت پایین کابل، طراحی نامناسب PCB مدار آمپلیفایر، منابع تغذیه، تجهیزات سویچینگ، شارژرها، سیستم جرقه زنی خودرو یا حتی اتصال زمین نامناسب. روی اسیلوسکوپ ما اینو به چه حالت میبینیم؟ این شکل موج سینوسی ضخیم میشه، دندانه دار میشه، لرزش پیدا میکنه. مثلا من اگه بیام الان نویز رو روی این اجرا کنم، این شکل سینوسی از این حالت خارج میشه. من خروجی این فانکشن جنراتور رو فعال میکنم. حالا اینجا زوم میکنم. دقت بفرمایید چه اتفاقی داره میفته. چقدر شکل موج ضخیم شد. میتونم کوچیک‌ترش هم بکنم.
پس این الان نویزی که در اینجا وارد شده. اگه ولتاژش رو افزایش بدم، ولتاژ نویز رو، دقت بفرمایید چقدر شکل موج خراب میشه. حالا ولتاژ کم میکنم 100 میلی ولت. حالا خاموشش میکنم. دوباره شکل موج صاف و طبیعی شد. دوباره نویز رو روشن میکنم، زوم میکنم. اینجا بازم یه نکته وجود داره. وقتی ما در حوزه زمان داریم به موج نگاه میکنیم، چون محور افقی زمان هستش، میبینیم سیگنال خراب شده، ولی نمیدونیم عامل این خرابی دقیقاً چه فرکانسی داره. مثلا ممکنه این نویز 50 هرتز باشه، یا اصلا چند کیلو هرتز باشه، یا اصلا تعداد زیادی فرکانس داشته باشه. ما تو این حالت نمیتونیم اون فرکانس ها رو ببینیم، اصلا نمیتونیم اون رو تشخیص بدیم. حتما باید بریم سراغ FFT. الان این نویزی که من در اینجا ایجاد کردم به کمک این دکمه که اینجاست، غالبا بهش میگن نویز سفید. یه سیگنال کاملا تصادفیه. انرژی اون در محدوده گسترده‌ای از فرکانس ها پخش شده. یه مثال ساده براتون بزنم. صدای برفک تلویزیون های قدیمی یا صدای هیس تو سیستم های صوتی دقیقا شبیه همین مفهومه. در حوزه زمان که به صورت افقی است، تو این حالت نویز سفید هیچ شکل مشخصی نداره، ولی وقتی اونو با FFT بررسی کنیم معمولاً به شکل افزایش سطح کلی دیده میشه یا بالا رفتن سطح نویز هستش. همون نویز کف یا پایه است. خب من نویز رو خاموش کنم، دکمه اوتو رو میزنم. حالا تو سیستم های صوتی خودرو چند نوع نویز رایج داریم. یکی از معروف ترین نویز اونها نویز دینام هستش. نویز دینام به دلیل ارتباط سیستم شارژ خودرو با مسیر صوتی ایجاد میشه. ممکنه به صورت صدای سوت یا وزوز که با دور موتور تغییر میکنه شنیده بشه. سیستم جرقه‌زنی خودرو، کوئل، شمع‌ها، تجهیزات سویچینگ میتونن نویزهای فرکانس بالا ایجاد کنن. ولی مقدار دقیق فرکانس نویز به طراحی مدار و شرایط کاریش بستگی داره. پس نمیتونیم بگیم که همیشه یک فرکانس ثابتی داره این نویز. حالا مفهوم دوم رو بررسی کنیم. بهش میگیم هارمونیک. فرض میکنید یک ساز موسیقی مثل ستار یا پیانو میزنیم. صدایی که ما میشنویم فقط شامل یک فرکانس نیست. یک فرکانس اصلی وجود داره که به اون میگیم فاندامنتال، همون فرکانس پایه. ولی در کنار اون فرکانس های دیگه هم وجود دارن، باعث شکل و رنگ صدا میشن. این فرکانس های اضافی رو هارمونیک میگیم. البته اطلاعات من تو موسیقی خیلی کمه. تو الکترونیک هم دقیقاً داره همین اتفاق میفته. اگر یک موج سینوسی کاملا ایدئال باشه فقط یک فرکانس داره. مثلا موج سینوسی 1 کیلوهرتز فقط یک قله در 1 کیلوهرتز داره. ولی اگه مدار باعث تغییر شکل این موج 1 کیلوهرتزی بشه، فرکانس های جدید تولید میشن. مثلا فرکانس اصلی 1 کیلوهرتز، هارمونیک دومش 2 کیلوهرتز، هارمونیک سوم 3 کیلوهرتز، هارمونیک چهارم 4 و همینطور الی آخر. حالا تو آمپلیفایرها یکی از دلایل ایجاد هارمونیک ها کلیپینگ هستش. وقتی ولتاژ ورودی یا میزان گین رو بیش از توان مدار ما بالا ببریم، آمپلیفایر دیگه نمیتونه موج رو به شکل صحیح خودش تقویت کنه. به خاطر همینه تو آمپلیفایرها همیشه ما میگیم گین رو کمی کاهش بده. وقتی گین زیاد باشه، قسمت بالا و پایین شکل موج بریده میشه که بهتون نشون میدم. این باعث ایجاد هارمونیک میشه. حالا اگه این کلیپینگ متقارن باشه، یعنی بخش بالا و پایین به صورت متقارن برش بخوره، معمولاً هارمونیک های فرد بیشتر دیده میشه. یعنی هارمونیک سوم، پنجم و هفتم. ولی اگه هارمونیک نامتقارن باشه یا مشکلی تو مدار باشه، هارمونیک های زوج هم ظاهر میشن. پس تو کلیپینگ متقارن معمولاً هارمونیک های فرد غالب هستن. خب قبل از اینکه آزمایش رو انجام بدیم، اول من سیگنال مزاحم رو سیگنال اصلی بهتون نشون بدم. در حالت عادی اسیلوسکوپ ما توی این حالت به صورت افقی زمان رو داریم، به حالت عمودی ولتاژ، یعنی میبینیم ولتاژ در طول زمان چقدر داره تغییر میکنه یا چه تغییری داره. ولی از روی شکل موج نمیتونیم بفهمیم چه فرکانس های داخل اون هست. FFT مثل یک منشور برای نور عمل میکنه. منشور میاد نور سفید رو به رنگ‌های مختلف تقسیم میکنه. FFT هم یک سیگنال پیچیده رو به فرکانس‌های تشکیل دهنده اون تقسیم میکنه. وقتی FFT فعال بشه، محور افقی دیگه زمان نیست، میشه فرکانس.
محور عمودی دامنه هر فرکانس. حالا در اینجا فانکشن ژنراتور اول که این بالا هست 1 کیلوهرتز، ولتاژ پیک تو پیک 3 ولته. در اینجا فانکشن ژنراتور دوم 5 کیلوهرتز، 100 میلی ولت پیک تو پیکش هست به صورت موج مربعی. از طریق این مدار مقاومتی که بهتون نشون دادم وارد اسیلوسکوپ شدم. در اینجا رو چنل وام میزنم. کوپلینگ در حالت DC هست. اگر بخوایم مؤلفه های DC هست بشه باید این رو AC بذاریم، ولی به نظر من رو DC بهتره. پروب روی 10X. اندازه شکل موج مناسبه، یعنی نباید از صفحه بیرون بزنه. تایم روی 500 میکرو هست. منوی تریگر رو میزنم. تریگر روی چنل وان هستش. خطش هم در وسط هست. الان شکل موج مناسبه. اگه کوچیک باشه اسیلوسکوپ دقت کافی برای تحلیل FFT رو نداره. ممکنه کف نویز رو بیشتر نشون بده. اگه موج بیش از حد هم بزرگ باشه از محدوده نمایش ما خارج میشه. اندازه‌گیری اشتباه میشه. پس بهتره موج رو به اندازه‌ای در نظر بگیریم که از بالا و پایین خارج نشه. حالا بریم FFT رو ببینیم. در اینجا باید رو دکمه مت بزنیم. در اینجا نوشته Operate. نوشته AB، A منهای B، A ضرب در B و در انتها نوشته FFT. به کمک این دکمه من FFT رو انتخاب میکنم. سورس رو چنل وان هستش، یعنی اسیلوسکوپ باید سیگنال های کانال 1 رو برای ما تحلیل کنه. در اینجا گزینه ویندو هست، بازش میکنم. روی هانینگ هستش. برای سیگنال های دوره‌ای مثل موج سینوسی انتخاب خوبی هستش. تعادل خوبی بین تفکیک فرکانس ایجاد میکنه. گزینه بعدی دیسپلی هست. حالت اسپلت داره که 2 قسمتی میشه. اگه روش بزنم نوشته فول اسکرین. هر دوتا رو با هم نشون میده. من فعلا رو حالت 2 قسمتی میذارم. گزینه اسکیل هم روی VRMS هستش. پس به یاد داشته باشید در اینجا دیگه محور افقی زمان نیستش، بلکه فرکانس هست. حالا کمی زوم اینو کاهش میدم. در اینجا دقت بفرمایید. یک قله رو ما میبینیم. تقسیمات روی 1 کیلوهرتز هستش. این قله‌ای که اینجا میبینید همون فرکانس اصلی ما هستش. چون سیگنال ورودی ما یک موج سینوسی تقریبا خالصه. اگه یک موج سینوسی ایدئال باشه ما فقط همین قله رو میبینیم. ولی تو دنیای واقعی همیشه مقداری نویز، محدودیت قطعات و خطا هم وجود داره. امکان داره کمی زوم کنید در این ورا کمی نویز یا قله های دیگه هم ببینید. حالا میخوام سیگنال مزاحم رو اضافه کنم. همون 5 کیلوهرتز 100 میلی ولت. فانکشن ژنراتور دوم رو فعال میکنم. زوم رو انجام میدم در اینجا. شما در اینجا یک قله دیگه میبینید. این مقدارش چقدره؟ این اصلا چیه؟ اگر من یه لحظه FFT رو خاموش کنم شما این سیگنال های مزاحم رو دارید اینجا میبینید. کمی ولتاژ رو بالا میبرم بهتر دیده بشه. این سیگنال مزاحمه که رو موج سینوسی افتاده. حالا دوباره FFT رو فعال میکنم. در حالتی که FFT خاموش بود ما اینجا دندونه ها رو روی این موج میدیدیم. سیگنال خراب شده بود ولی نمیدونستیم عامل خرابی چیه. حالا در FFT در اینجا این قله اصلی روی 1 کیلوهرتز. دلیلش چیه؟ تقسیمات روی 1 کیلوهرتز، یعنی هر کدوم از این خانه ها 1 کیلوهرتزن. پس این 1 کیلوهرتز سیگنال اصلی، 2 3 4 5. پس نشون میده که این قله دوم فرکانس مزاحم روی 5 کیلوهرتز است، در حالی که اینجا دیده نمیشد که فرکانس چقدره. پس FFT تونسته سیگنال مزاحم رو که سوار سیگنال سینوسی اصلی شده برای ما پیدا کنه. ما الان دقیقا میدونیم که فرکانس سیگنال مزاحم روی 5 کیلوهرتز هستش. ولی این نکته جالب اینجاست. سیگنال دومی که ما دادیم سیگنال مربعی بود. موج مربعی فقط شامل فرکانس پایه نیست. هارمونیکای دیگه هم داره. غالبا هارمونیکای فرد.
پس اگه ما 5 کیلو دادیم 15 کیلو، 25 کیلو، 35 کیلو، اسکیل رو تغییر میدم روی FFT. کمی ولتاژ هم افزایش میدم تا بهتر دیده بشه. دقت بفرمایید. قله های دیگه هم داره ظاهر میشه. یعنی اینا هارمونیک هایی هستش که در این فرکانس وجود داره. این داره دقیقاً به ما نشون میده که شکل موج ها فقط یک فرکانس ساده نیستن. یک شکل موج مربعی تو نگاه اول فقط یک سیگنال ساده دیجیتاله، ولی همین سیگنال از چندین مؤلفه فرکانسی تولید شده. FFT اومد اون رو جدا کرد و به ما نشون داد. ولتاژ رو میتونم افزایش بدم تا قله‌های بیشتری به ما نشون داده بشه. اسیلوسکوپ من قدیمی هستش. اگر اسیلوسکوپ جدید دارید به راحتی میتونید تمامی این فرکانس ها و سیگنال ها رو ببینید. خب حالا دوباره ولتاژ فرکانس مزاحم رو کاهش میدم. میارم 100 میلی ولت. آوردمش رو 300 میلی ولت. حالا چجوری میتونیم مقدار دقیق اینا رو ببینیم؟ از کرسر استفاده میکنم. حالت مود رو باز میکنم، میذارم رو دستی منیوال. حالت تیپ رو میذارم روی X، سورس رو میذارم FFT. دو تا کرسر به من میده. کرسر A میبرمش رو قله اول، دقیقاً اینجا. تا اینجا بر ما مینویسه 1 کیلوهرتز. حالا کرسر A رو خاموش میکنم، کرسر B روشن. حرکتش میدم قله دوم. تقریبا اینجا نوشت 5 کیلوهرتز. اختلاف بین این دوتا رو زد 4 کیلوهرتز. صفحه نمایش رو میخوام تغییر بدم، حالت فول اسکرین. اینجا شاید بهتر دیده بشه. کرسر B. در اینجا تقریبا تنظیمه. حالا اگه بخوام اختلاف دامنه رو اندازه بگیرم، حالت تیپ رو میزنم رو Y. کرسرها افقی شدن. کرسر A روشن کردم، میذارم بالای قله. حالا کرسر B از پایین داره حرکت میکنه، میذارمش اینجا روی نوک قله. پس این 1 کیلوهرتزه، این 5 کیلوهرتزه. تفاوتش در اینجا زده 436 میلی ولت. حالا برمیگردم رو گزینه متر، اسکیل رو میذارم رو دسیبل. پنجره رو برمیگردونم رو حالت دوتایی. حالا کرسر رو باز میکنم، رو حالت وای هستش. سورس روی FFT. کرسر A رو حرکت میدم، در اینجا قرار دادم بالاترین نقطه. حالا کرسر B میذارم رو قله دوم. در حالت دسیبل مرجع اندازه‌گیری 1 ولت RMS، یعنی 0 دسیبل برابر با 1 ولت RMS هست. پس اگر سیگنال کمتر از 1 ولت RMS باشه مقدار اون منفی میشه، اگه بیشتر از 1 ولت باشه مقدارش مثبت میشه. در اینجا کرسر A روی منفی 5.20، کرسر B منفی 21.6. اختلاف این دوتا شده 16.4 دسیبل. یعنی سیگنال 5 کیلوهرتز ما 16.4 دسیبل از سیگنال 1 کیلوهرتز ما ضعیفتره. پس هر چقدر قله سیگنال اصلی به قله سیگنال مزاحم فاصله بیشتری داشته باشه، یعنی اون سیگنال نسبت به نویز قوی تره. حالا یه مفهوم دیگه داریم به اسم SNR یا نسبت سیگنال به نویز. من در اینجا از سیگنال مزاحم مربعی داشتم استفاده میکردم در فانکشن ژنراتور دوم در اینجا. حالا اینو میخوام برگردونم رو نویز. در اینجا کرسر B رو باید رو کف قرار بدم، تقریبا رو کف نویز. در اینجا عددی به ما داد 43.6.
هر چقدر این فاصله بیشتر باشه سیستم تمیزتره. SNR همون سیگنال تو نویز ریشیو هستش. پس اگر عددی که اینجا میبینید مقدارش بالاتر بره وضعیت یعنی بهتره، نویز کمتره. ولی یک نکته خیلی مهم، ما نباید هر عددی رو که اینجا میبینیم در FFT دقیقاً SNR بدونیم. برای اندازه‌گیری SNR باید شرایط اندازه‌گیری، پهنای باند، روش محاسبه و استانداردها مشخص باشن. ما اینجا بیشتر داریم اختلاف سطح یک مؤلفه فرکانسی رو با مؤلفه دیگه اندازه میگیریم یا داریم نشون میدیم. خب حالا میخوام یکی از جالبترین آزمایش‌ها رو براتون انجام بدم. آمپلیفایری که در اینجا ما داریم تا حالا داشت تو محدوده خطی کار میکرد. خروجی هم تقریبا مشابه ورودی بود. ولی اگه من بخوام آمپلیفایر رو تحت فشار قرار بدم چه اتفاقی میفته؟ اگر آمپلیفایر کیفیت خوبی داشته باشه، هارمونیکای اضافه کمی تولید میشن. نویزی که رو کف هست اونم کمه. شکل FFT ورودی هم با خروجی تقریبا یکسان. ولی اگه مشکل تو مدار آمپلیفایر داشته باشیم، هارمونیکای خیلی جدید ایجاد میشه. کف نویز بالاتر میاد. مؤلفه‌های فرکانسی غیر عادی هم باید ببینیم. تو این آزمایش من خروجی آمپلیفایر رو به پروب وصل کردم. این فانکشن ژنراتور به ورودی آمپلیفایر متصله. فرکانس 1 کیلوهرتز، شکل موج سینوسی، ولتاژ 3.6 ولت. در اینجا هم داره دیده میشه. این هم حالت FFTه. ما هیچ نویز مزاحمی در اینجا قرار ندادیم. آمپلیفایر فقط داره تقویت میکنه و داره این فرکانس 1 کیلوهرتز رو داره در اینجا به ما نشون میده. حالا من میام گین این آمپلیفایر رو افزایش میدم. میتونم به جای گین این ولتاژ رو هم بالا ببرم، ولی ترجیح میدم گین رو افزایش بدم. بس دارم گین رو افزایش میدم. شما به این شکل موج دقت بفرمایید. بالا و پایین برش خورد، کلیپ شد. دلیلش اینه که ترانزیستورهای خروجی آمپلیفایر دیگه نمیتونن ولتاژ بیشتری تولید کنن. به محدودیت ولتاژ تغذیه مدار رسیدن. پس آمپلیفایر میخواد موج رو بیشتر تقویت کنه ولی دیگه فضای ولتاژی کافی نداره. پس بالای شکل موجها برش میخوره. شکل سیگنال هم تغییر کرده. حالا تو FFT چه اتفاقی افتاد؟ شما این قله ها رو دقت بفرمایید. فرکانس های اضافه ایجاد شد. من کمی زوم کنم. اینجا به خوبی دیده میشه. اینا همون هارمونیک های ناشی از اعوجاجن برای یک کلیپینگ متقارن. غالبا هم فرد هستن. در اینجا مشخصه. مثلا 1 کیلو، 3 کیلو، 5 کیلو، 7 کیلو. حالا شاید سوال پیش بیاد چرا هارمونیکای دوم، چهارم کمتر دیده میشن؟ دلیلش مربوط به تقارن شکل موج. وقتی اعوجاج کاملا متقارن باشه، شکل موج دارای تقارنه، باعث میشه هارمونیکای زوج کمتری تولید بشن. ولی تو دنیای واقعی اگه مدار کاملا متقارن نباشه، هارمونیکای زوج هم وارد میشن، مثل همینجا که دارید میبینید. پس تو کلیپینگ متقارن معمولا هارمونیکا فرد هستن، نه اینکه همیشه فقط فرد باشن. کمی دوربین رو جلو ببرم، کمی زوم میکنم، الان بهتر دیده میشه. خب شما که تا اینجای ویدیو رو مشاهده کردید حتما به این موضوعات علاقه‌مند است. پس ممنون میشم اول لایک کنید، یه کامنت انگلیسی هم بذارید، مثلا کلمه اوکی، تا یوتیوب اشتراک ها رو حذف نکنه. علاوه بر این تو کامنت برام بنویسید آیا دوست دارید من یک دوره آموزشی اسیلوسکوپ شبیه این درس براتون اجرا کنم؟ اگه تعداد درخواست‌ها به حدی برسه که قابل قبول باشه، من دوره رو براتون آماده میکنم. عدد رو اعلام نمیکنم که چند نفر باید درخواست کنن، تا هر کسی که دوست داره و بدون اجبار کامنت بذاره. اگر تعداد به اون حد نصاب برسه، من دوره رو آماده میکنم. خب حالا میخوام بریم آخرین آزمایش رو با هم انجام بدیم. تو این آزمایش فانکشن ژنراتور اول 1 کیلوهرتز 3 ولت پیک تو پیکه. فانکشن ژنراتور دوم رو نویز هستش 1.1 ولت پیک تو پیک. شما سیگنال رو دارید در اینجا میبینید، محدوده فرکانس هم اینجا میبینید که روی 1 کیلوهرتز هستش. تعداد تقسیمات 500 هرتزه، بس دو خانه میشه 1 کیلوهرتز. حالا نویز رو روشن میکنم، تنظیمات رو انجام میدم. شما در اینجا وقتی نویز روشن میشه دیگه قله 5 کیلوهرتز رو نمیبینید. اینم کمی زوم کنم. همون 1 کیلوهرتز وجود داره.
این مدل از نویزها غالباً به عنوان نویز سفید هم شناخته میشن. برخلاف سیگنال سینوسی یا مربعی یک فرکانس مشخص نداره. انرژی اون تو محدوده گسترده‌ای از فرکانس‌ها پخش شده. به خاطر همین در بخش FFT ما دیگه در اینجا قله 5 کیلوهرتز رو نمیبینیم. سطح کلی نمودار یه مقدار اومده بالاتر. غالباً هم تو سیستم‌های صوتی این نویز رو به صورت صدای هیس همچین چیزی در آمپلیفایر میشنویم. اگر آمپلیفایر شما حرفه‌ای باشه این نویز در پایین‌ترین سطح قرار میگیره. خب امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. تو کامنت برام بنویسید که آیا قبلا از FFT استفاده کردید یا نه. ممنونم که این ویدیو رو هم نگاه کردید.